سلمان او را وی افتادی با دست احمد دادی وقت احمد گیر دوستان او را کرده که هم کالو خلق جمع کرده که در میدان نامش ماندنن بوی سفیدان نامی او گفتن گرغلی خواندی در پروا چند سال گذشت رفیقا 9 سال 10 سال قدمان ادا با دست داد بیت القلا بیت مکشه در پروا احمد در شکار بود رفیقا وی رحیان عربات پلاوان خوش داره بزن احمد خان یک پگاه آمد ناگهانی گرغلی در آنجا در بان فیراد مکنه همه راهیون استغیرای مگو احمد خان برا باگو همه ینگاتون یک قطره آب یاره با مهمانه گرغلی مکنه نگارا دیده خیلی رحیان پاسارا گندم بویا او خیلم دارا گشت و پادشا را فیرا دارا رحیان عربای پلوان خیرتا و متی در بیت المون بعد با تو آویارا ینگمانی نگاره پوسیتا نای پاساند و پارا گرفته نامی او باد پارا با تنگش کرد همی ای سلطان فیراد مکنه همو پلاوان خیرشوی داده کرد رفیقانه با بیتالی ای همی سلطان وقت آمد سری گشتی گندم باید کشید قفا حاصل اوقات بجو در تاقش برداشت گرغلی خون بسوی بیت الپرتاف دوستان بیت الکوتل کرد بردن بره پایانای برد و بره در بره ایانگای ایجابیوی بی بی کلان از زور داره یا مهمون آمد ایانگای جونی یا قطره آبتی بداسونی بی بی کلان دمی گل یارا در دستگری کاسای تیارا آور کاسای آور او زبا دادو در دست رحیان پلوان آور پرتا پاچا کفارا گری بی بی کلان گل یارا بالای گندون یا فرد قرارا برامدا بندر شد سهرانه گرغلی پروانه دارا مگرم خانه ذاتی پاچاره
است در هیجا گرغلی خام بلا جان ینگد گجا رفته گبزن جوان چه گبزن آمد تقایی جان آمد یک تا پلوان ینگم مگیری بردار چولستان احمد تندوش داد ام حیا هر دو بری رو صغیر سیاه خود دادی در رحیادی پوچوی امروزای گفت تاقای جان خانه زاد گرفتم ای با پلوان یک گندو بویی داشتم به زبان هر دو بری رو مگه سیاد سازبانی کن بیتلتان بیتل اقلا دستی دارال خان بیتلبانی مکنه دوستان آویدی داشت شدر ربان خانه زادگرم اگر رهیان سر من گیره میگه احمد خونه آگرغلی کلک نگارا همو بیتل دیوی قلا سالماش بوچید رفیقا گرغلی در خامانده ناگهان نمیشم کرکر بیتل دوستان آقا کشید آب پیدا را چیلتن آمد باری در بار کرا بردی اندر چولی خیبر گرغل بداشی نگاه دارد همو بیتل شنگ دارد کرای بیتل سایی جوری گرغلی خواستد ما بگرد تقایی ما امروز بکرم و بچه کاتمه نوسیری بالا گیران لالا کرن بیا و ایجو و هما بیتل شنگل دارا آویدی دای ایمه بارا امروز دای گیران دارا دوستم مای دوستم همو شاه سلمان شاه سلمان ببینم او حالشون شاه سلمان بگه اینجا بیا لالا نکن گرغلی خون امروز ای بیتلای بتی گوبن از خون یک کراره که شاه سلمان گوشتی کراره رفیقان در گوشت شای مکنه بریان مند و ارقانی و سلطان کراره با کاوه جوان بلا بای بلا می گیران در چل روان همو پوستی کره دوستا همراهی گوش در گردشان لالا مکنه بکوها لالا مکنه بسهران لالا مکنه قمستان کره بگه گرغلی خون چند ماه روزه دوستا چند ساله مکابا ایزر یک نگاه کر بدر بر یک موش سفید کر نظر سلام علیکن آتای جان و علیکن سلام چی گیره مکنی اجوان او حال شگان نور علی خان
گرانه کنگو جوابی یا ایدمی آتتان کرتم کنم در همی چوله هر زمان ماهی گذاشت ماهی دیگر سال آمد بری در بر یک آمدن هر دوشان بالای همو به زبان کردنم برمدای با قزیلای برمدای دنیا گردن قزیل در هوا اوزال در بالاشای آشنا اوزالای کردگی تمام و نامیگی گرگلی خان در بری همو قزیل نوشه زدین دوستان اوزال جنگ در برشان بلمای بلمی شما گرگلی خون در باری همو به زوا قزیله یا گرگلی خون ایده کنه نگارت بکنه سوی باد پرا همو مصفد دوستان گرگلی را سر بسر هفت کرکه سری بسر شنود در سینه و پر پاله کامان گرگلی خواند و آدادش دوستی جان همو مصطفده گرگلی در چلشی روان ای دمی وای بی بی کلان گلام آی گلام بی مگیره گو تقا ایمان در چلغوی دادای او باد پارا چرخی فلگاره گشت دارا چند شب و چند روز رفیقان ماهی چارم گذشت قومستان گذشت یدای رای بگرانی او دایران سرداران پایان رسیدای در شهری او حیوانی ای یار غریبی در سر بازار رهیان بالا قزیل آمدی جوان میر علی خان بود و بی ایزار یک جوان کرد و نظر میر علی خان رفت چپ سر رفت را با پیشی مادرشان پیشی رسید و بی بی کلانی مادر مادر جون یا جوان آمد ای بازار من داره یا قزیلی به زبان بی بی کلافم گلیارا میر علی خانه فریاد دارا برا بیار ای جوان میر علی خان آمد رفیق خانه
برام ماد بچم بلی مستون جیگی جیگی مگا بالا جون به حتما پیر شدم ناتوانه ای کمک نمدای با ما یک دندون سرمه مگیره و احمد خون همی پادشای بلم رهیون یک دختر دارم مهرون جوان دختر شمتم و بدستانه بیگی بر بچم بله مسون اما بی کلان گل یارا پیش دختر دشت پیدارا بیاره مگه بوشهارا تازه کن بلم تو خالارا آمده با مکام یک جوان کاکلا در گردش پرشون برا سلامی همی مهمانی آورده بخشارا پیش گلی هزارا پرشید و کرتای زرها کرتاهای پوستی مالا در سزر کنم مالا گری تک آینه ها را ماند و پیشی و چشمارا سرمکر قاشارا هم دو چشم سیارا سرخی بریلی یارا تا داده کزل فارا ویدا سری رخصارا جمعش برم و بافتیلا پو پاقلتات پشتی پو قد شریفی الله دندا سیمی بسمیلو بگردش توقیتیلو خف بنده رفیقا غلطات بالای سینه ها آه جویش خورب و آی جان سقی بنشیدن دان شرف سقی در آسمان خمیده جمان جمان قطخی چمور چمیون لاپی سایگه وردن دان اگر بورم بدیده خودش بود راحتی جان
زر گوش گوش پاری زرگر زر نمالقی غیدر سر برچم یا نیو دختر مثل قمری و کفتر آور آور خوب رویان با پیشی گل غالی خون تعظیم داد و صد مقام ای همو بی بی کلان دعا گیریو ای جوان برآمد ای او شهر برمد در چولیستان بی بی کلان گل یارا فرزنش فریاد آرا برگو میر علی خان خبر بکن رحیان بگو اپا مبور ای اتیان تی جوان در پیشی پادر یا جوان آمد گاتا جون اپا ما برده در چولی سانه گذاشت در دلی وی راهیون هسته مگه صغیره احمد خون گشت و بالای گندم گوید به زبان برآمد ای قفای جوان گندم گوید دا صحرا را گلغله را دوستا سر داره شب و هفرود باری در بر بحری سیار رق زیل کر گذر مسلی کار برید و روی پلی آمد گندم بویای رحیان هرچه تندش متیا پیش گورا نمزگر را موجی دریارا آبی دیدن رحیان بباره ای قفا دوستا فریاد آرا اسقه رای مگاه مخون حوصله گندم بوی تیلون رفت در قزیلی گو خطون کدام نگیره گو ای داستون رحیان ای راه گشتینی قفا گرغلی خطو کرد در صحرایی گردی چول در رفیقان بالای قزیل به زبان گاه با زمین با آسمان گشت میکنه ایتادان آمد بار در بار اون ماه گذشت و ایزار ماهی دیگه بوده که در چنبلای کرد و سر غلغل شده دوستان آمد و گلغالی خون آور خانه ذاتی پادشاهی وی رحیان همه دوید پیگارا قپیدن جیلاوارا فراور گلشین مارا بردن گوشه منارا احمد آمد ای دوستا مچکر کاکلارا گمزگ و گلغالی خان ای گنجا یافتی تادان چی بگم تو
رفتم ایره چولیستان رفتم من قفاینگم بحری همو دشمنون احمد توقای جام پیرشی در بی بی کلان در جای بی بی کلان آوردم یا خوب رویان نامی ای گلشیر ما دختری رحیان پادشاه چک مگروارا همی دخترای مگازه بیشی شما دارا ما پیرشیدم والا جان امروز ای گلغلی خون بیا همی گلشیر ما را کردم ترتقی خطان ای گل مگه گل یارا گلشیر ما شنیده ای گپورم فارا همو ماه روی صحرا همچنان خنده دارا توی پهلازگی احمد خان آور خلقی بیگران هفشم روز رفیقان ای سری دیگر ایلمت اوی جوان توی گذران پگا فیران فیلان غارا جورشی چند قبول دایرد جمع کر هم بایزه بارد در چار باقی گلشیر ما همه شای سولاد دارد رای کرد گلیارد پرسیدن اوزه بارد او ریزاگی داد ادا گلشیر ما رفیقا در گرگانی سلطان تن نفس بخشیده امروز ای گوهر دشون دماری عاشقه مانندی ماهی آسمان بعدی توی احمد شاه همو گلغلی را با نیکا کرد و رفیقا داد و در و فرزنشون بردن هر دشون بطه همو چادر هر دش راسی در یک جا قدی هر دش برابر هر دش گلغن چایی تر مثل قمری و کفتر همه گشتین قفا دو عاشق مونده تنها همی گرگل سلطان قطی همو دل برشون هر دو شیغل تا دلم ای ببینی در آنجا ای دوستا گرگل شاقل تا به کیفی صفا همچنان ایره کرد و کلان صاحب تخشیدم حیا در چنبل مانده که بینا تخت زرش خسته در هوا سر پیچاله زرحال طلا کنگره گشت جدا جدا چار باغ گلشیر مامان بینا شصر فای گل بریم حیا شصر فای دیگه ای گلشیر ما تخت نامالی ما در هوا شصر فای دیگه داره ادای گل بتا قطاری جویه ها جای قمری و جیدا جیدا وای همه ای من جای تیلا در دروی چار باغی گلشیر ما سولت نکنه و دایما گلشیر ما های گلی هزاران
چنبلا شاهی گفت سلطان امروزای رفیقان بالا قدیدی به زبانه گردی گرغلی دا هر پگا جمع شوم بشینم حیا و قمی او در منا قمی دار من بده جا بجا در بین تختیا ای سلطان خاکی چنبل یوستا مستان آوازای بلدکا ای پاسبان بعدی آوازای گلیارا همچنان اوگو سولا دارا سولتی این نخی دلیارا زینتی چنبلو ای سلطان زینتی گلشین وای خوریان نزد زشته در روی جیان ساقی دارا و گل غالی خون نخواندم ملایای دوستی جان نقره خامومی کبریا هر جای تاریک نداره شعا در کسلی گرغالی شفا شلیان نمونه هر پگا در سولتای اهلی درمنا گرغالی با احمد خان صحبتی در مجمشان در منارای ابی زبا مشعله نوش روی دنیا شایدندان چاشتی نلا یا فضانه یافته گرغلی شان حرفی به بنیاتی بود در دنیا در خوابه بود گرغلی خون در صحبتی احمد خون گل یوسفای ساقی دوستان ستال لاستی ساقی محیات نغمه ستار ویدادای در هوا توتی و مای نبنالون خوشای بلبل باری آسمون آب ای زمینی قوقای بدربونی در صحبتی دمی سحر ساقی در اومد باری در بر خبر گفت زنم گرغلی خون خواب دیدم گم حیا آمده گفت گرغلی خون آب بچه قشقنده پلاغون نامی اولانده او رای در جیون در گردای آوازای زاولی گردون اهلی حاکیم بردای بزیدان جان در تنای گرغلی شین مهمون ساقی کردی کاری خطا ای خواه دارو برای ادا سه روز مهلت دادم و بشم با بعد سه روز ساقی محیا سر عبادت میکنم جیدوی ساقی ای گپشید پشیمون ای جا شیخ است گریان گریان
نمگرد گپی ادا سر ای بدن و مکنه جدا ساقی مگیر در کوچه ها کوچه با کوچه گذشت ادا گل ازار پری برم دختر دو دستی او دوید پیشی بار چی نالا مکنی پداری دختر جان یک خواه دیدم ماه خدمان آمده چولستان همچنان لشکری بگران بچه قشقند پهلوان زولی در گردن عوض خون اهلی حاکم برده به زندان خاکی چنبل دیدم وریان ای دختر گفته که آتبا من دیدم هم میخواهی شما ناله نکن آتا جان دو روز گذشت روزی دیگر دوربین کشی ساقی و ایسر در دوربین مکنه ای گمان لشکر دیده که بگران کورکه غبار در قمستان 72 بیرق نمایان همچنان لشکری به پایانی ساقی برآمد تختی طلا ایجاد بخیر اگو سلطان جان شلنم و طغیان آمده لشکریگاه دشمنان در خاک چنبل غبار میدان عوض دار بگیره شرینار ترک دنیا کرد نظر دید 72 بیرق در میدان فیران نکنه گرغال سلطان دا آبت ممگه آتا جان دیران در بالای لشکری دشمنانی شیخ او شرینار سار آینه جو قید او در سار ارقند باس جیوی مرمر پیش سینه دا هفت سپار هفت بلغار باس گردی کمر در میهان باس یا کش خنجر همایل با قدوت برابر غلافت و دشیده ای دوبار با مانندی که عوض در نظر تیری هشناخت بست در میون نیزه جنگی را گیره پهلوان و کشت اولای در گردان ایزان وی سلطان حاکم اهلی درمن یگان یگان دو آمتی همه عوض خان مددگاری تو شرینار دشمن بغل تا مگه بسر الله گو اکبر عوض خمید یارو
قاوتی وی قزیدی بپار افکر که کشی ساری بسار یالیک شنون در سینایی بپار داستان در یال تای به زمان مردای مرا نراده ای خاکدان پالی کامان عوض رفیقا چاشتی نرا قازل جدا عوض راسی در بالای حنا با مانندی جنماری گیرا اهل درمان بکنان و دعا پای رفتن شاون جنگی دشمنا آواز نگردی تو سینی قفا و دولت چون نزدم پیشی پایی سری دادند دهن قزل غاری ویرون چار سندار مانندی کرسانه حولی بینه شیدودی دیدون سر دنگایدم چپگردون ستارم مکنا با آسمون رایلش کردم رومد پلاوان طول جنگ شپی دواز هم طول عوضای غریدای زمین و زمانای داریدای دوای در کدوستا لرزیدای که هکاوا کردیم پریدای طول آوازای دنگر دنگر صدا طول مانندی تندر دشمن باشی گو غم تا بخوری آوازای را نکنم محایو بخبت رات دار ایمایدون آوردای لشکری بسیاری کیروی جنگی منا دارا دندهور یارا خنده دارا ای خونم بخزا اسوارا تیری هشرق زنه او جمون تیری هشرق زنه ای دودوانی در بالای همی آواز خون تیرای مرز از زغر باریون های دادا قزیلا توقیون آواز تا تشیدد در میدان آگرگی گشنایی در چاپونی بوگلاک در پادای پاداونی ماه باتایی اور با آسمونی شر در گلایی خلاصونی با قرای مزانا هم نیزایی مفرا مانندی که در زایی دشمن ای زمینم بگازایی مکنن همو وزیرون منجین نایلنده هر پالون چند بیرق آواز غلطون نمخزی نگن در میدان نامی
عوض ششتای دار جیون لیزش گذاشت تایو سنگی کن چندین پلوان تزد و میدون بالای مردتای کارگاز بولون لنده هرخسته رفیقانه سری اوای گمبزی گردونی هر گوش نسلی چپریده خونی هر برو داره غشه غشه دندانای اوای تورت شه نداره دوستا اندشه گرزگری خمی در میدون در بالای اشقری به زبان و راست در قوتی آواز خونی آوازای مگلنده اور پلوان مسد مش مگیرون در میدان یک مش میزن اومد دشمن بان دولت و دولتا بزگران گرز فیلان بالای آواز خونی چشمی قلدی بگل با آسمان جلوه کشیده شرینار موتنا کش قزیلی بپر گرزی ایمی غلطا چاپ سر سیپر مونده که در هنایی یان باشه غلطات آواز دا در بری قزیل رفیقا یک گرزای آمد آن زمان رسی در سیپری آواز خون علا پچی رخت در میدانی گرزی دشمن رفت چپ گردان در زمین رسیده یک بارا کورگی تایروی دنیا را